ای اہل حرم میر و علمدارت چرا نیامد عباس جوان قافلہ سالارت چرا نیامد امروز سرخ رنگ آفتاب چراست بیتاب چراست مظلوم بیابان در شتاب چراست مظلوم بیابان در شتاب چراست بیتاب چراست ای اہل حرم چه شد مددگارت چرا نیامد ای محشر صغرا چرا گشت برپا امروز بسهرا آواز الاتش بلند است در هوا آواز الاتش بلند است در هوا امروز بسهرا ای اهل حرم ساقی و سالارت چرا نیامد اکبر کجا رفت آن قاسم گل پیکر شبر کجا رفت آن قاسم گل پیکر شبر کجا رفت اصغر کجا رفت دو تاج سر زینب ناچارت چرا نیامد زینب چرای خاک بسر در خیمگان عباس شد کجا مظلوم حسین گریه کرد رفت قتلگاه مظلوم حسین گریه کرد رفت قتلگاه عباس شد کجا از القمه انمونس و غمخوارت چرا نیامد شاهد بلب خنده گفت شمر دغام ای زین العبام است امه تو بر سر بازار بردام است امه تو بر سر بازار بردا از دشت بلا در داد شما شاه وفادارت چرا نیامد